کتاب اثر مرکب، نویسنده دارن هاردی، گوینده سمیرا دهقانیان. فصل 4. تکانش. تمایل دارم یکی از بهترین دوستام رو بهتون معرفی کنم. این دوست از دوستای نزدیک بیل گیتس، استیو جابز، مایکل جردن و هر شخص بسیار موفق دیگه هم بوده. او چنان تأثیری در زندگیتون میذاره که هیچ چیز دیگه‌ای چنین اثری نداره. میخوام شما رو به تکانش یا تکانش بزرگ معرفی کنم. دوست دارم اینطور صداش کنم: تکانش بزرگ بیشک یکی از قدرتمندترین و مبهمترین نیروهای موفقیته. شما نمیتونید تکانش رو ببینید یا حس کنید، اما وقتی بهش دست پیدا کنید متوجه حضورش خواهید شد. نمیتونید توقع داشته باشید تکانش در هر اتفاقی خودش رو نشون بده. ولی وقتی این کار رو کنه، وای، تکانش بزرگ میتونه با قدرت عجیب خود شما رو به سوی سکوی موفقیت پرتاب کنه. وقتی یک بار تکانش رو در کنار خودتون داشته باشید، دیگه امکان نداره کسی به گرد پای شما برسه. در مورد این فصل بسیار هیجان زدم. وقتی ایده های این فصل رو به کار بگیرید، نتایج شما 1000 برابر یا بیشتر از مبلغی که برای خریدن این کتاب پرداختید خواهد شد. جدی میگم، این ایده ها خیلی بزرگ هستن. بهره برداری از قدرت تکانش بزرگ. اگه کلاس فیزیک دوران دبیرستان رو به خاطر بیارید، حتما قانون اول نیوتن رو به یاد دارید که به قانون اینرسی نیز معروفه. اجسام ساکن تمایل دارن حالت سکون خود را حفظ کنن مگر آنکه توسط نیروی خارجی مجبور به حرکت شوند. اجسام در حال حرکت تمایل دارند در حرکت بمانند مگر آنکه چیزی مانع از حرکت آنها شود. به عبارت دیگه، سیب زمینی همیشه سیب زمینی باقی میمونه. افراد موفق که در ریتم موفقیت قرار میگیرن همینطور به حرکت خودشون ادامه داده و موفق و موفق تر میشن. ایجاد تکانش کار ساده ای نیست. اگه یک بار اون رو ایجاد کنید دیگه موفق خواهید بود. یادتونه وقتی در دوران کودکی چرخ و فلک بازی می کردید؟ تعدادی از بچه‌ها با وزن خودشون اون رو به چرخش در می آوردن و چرخ و فلک شروع به حرکت می کرد. آغاز حرکت همیشه به کندی اتفاق می افتاد. اولین گام که حرکت دادن اون از حالت سکونه همیشه سخت‌ترینش بود. شما باید اون رو می‌کشیدید و هل می‌دادید و تمام بدنتون رو به تلاش وامی داشتید. 1 قدم، 2 قدم، 3 قدم. به نظر می‌رسید هیچ تأثیری نداره. بعد از تلاشی طولانی و سخت، موفق می‌شدید کمی اون رو به حرکت درآورده و سوار شید. با وجود اینکه در حال حرکت بودید، برای رسیدن به سرعتی که می‌خواستید داشته باشید، باید سریعتر و سریعتر می‌دویدید و اون رو در حالی که می‌دویدید می‌کشیدید. در نهایت موفقیت ظاهر می‌شد. به سرعت بالا می‌پریدید و با دوستانتون در لذت حس بادی که به صورتتون می‌وزید شریک می‌شدید. بعد از مدتی که چرخ و فلک شروع به کم کردن سرعت می کرد، پیاده می شدید و برای 1 دقیقه با سرعت اون رو می چرخوندید تا دوباره به سرعت اولیه بازگرده. چرخ و فلک در حال حرکت و دارای تکانش بود. برای همین واداشتن اون به ادامه چرخیدن کاری آسون بود. تطبیق پیدا کردن با هر تغییری به همین صورته. ابتدا با برداشتن 1 قدم کوچیک شروع می کنید. تنها 1 قدم در هر زمان. پیشرفت بسیار کنده، اما وقتی بعد از مدتی تبدیل به عادت شد، تکانش بزرگ ظاهر میشه. موفقیت و نتایج به صورت مرکب و سریع ظاهر میشن. برای رسیدن به تکانش بزرگ انرژی و زمان زیادی لازمه، اما با داشتن اون موفقیت و نتایج به سرعت ظاهر میشن.
وقتی موشکی به فضا پرتاب میشه همین اتفاق میفته. شاتل فضایی در چند دقیقه اول پرتاب در مقایسه با کل زمان حرکت سوخت بیشتری مصرف میکنه. چرا؟ چون باید بر قدرت جاذبه زمین فائق بشه. وقتی موفق شد میتونه در یک مدار بدون سوخت بچرخه. قسمت سختش کجاست؟ جدا شدن از زمین. روش‌ها و شرایط قدیمی شما مانند اینرسی چرخ و فلک یا کشش جاذبه زمین هستند. همه چیز میخواد در سکون باقی بمونه. شما به انرژی زیادی نیاز دارید تا اینرسی رو شکسته و موفقیت جدیدی حاصل کنید. وقتی به حرکت افتادید دیگه متوقف کردن شما سخت میشه. با وجود اینکه به تلاش کمتری نیاز دارید اما نتایج بزرگی خواهید داشت. حتما تا به حال متوجه شدید که چرا افراد موفق همیشه موفق تر میشن. پولدارها پولدارتر، شادها شادتر و خوششانسها خوششانستر میشن. اونها دارای تکانش هستند. تکانش به صورت دو طرفه کار میکنه. میتونه برای شما یا بر علیه شما کار کنه. اثر مرکب همیشه کار میکنه. بنابراین عادتهای منفی وقتی به حال خود رهاشن میتونن جریانی رو ایجاد کنن که شما رو به سمت گرداب بدشانسی و نتایج حاصل از اون سوق بده. این چیزی بود که دوست ما برد در فصل اول تجربه کرد. او به واسطه عادتهای بد بیش از 30 پوند اضافه وزن پیدا کرد و تنش‌های کاری و روابط زناشوییش از تکانش این عادات بد ایجاد شد. قانون اینرسی میگه اجسام در سکون تمایل دارند در سکون باقی بمانند. این همان قسمت از اثر مرکبه که برخلاف شما عمل میکنه. هرچی زمان بیشتری رو روی نیمکت بنشینید و فیلم 2 نفر و نصفی رو تماشا کنید براتون سخت‌تر خواهد بود از جاتون بلند شید و شروع به حرکت کنید. بیاین همین الان شروع کنیم. باید چیکار کنید تا تکانش بزرگ شما رو ملاقات کنه؟ باید زمینه رو فراهم کنید. اون هم از طریق انجام کارهای زیر که قبلتر دربارشون صحبت کردیم. 1. انتخاب‌های جدید بر اساس اهداف و ارزش‌های اصلیتون. 2. به کار بستن این انتخاب‌های جدید از طریق رفتارهای مثبت. 3. تکرار اون اقدامات سالم که منجر به ساختن عادت‌های جدید میشن. 4. ساختن رویه‌ها و ریتم‌هایی که منجر به نظم در زندگیتون میشن. و 5. ثابت قدم موندن برای مدت زمان طولانی. و سپس بوم، تکانش بزرگ در خونتون رو خواهد زد. این اتفاق خیلی خوبه. دیگه توقف ناپذیر خواهید بود. شناگر معروف مایکل فلپس رو که موفق شد 8 مدال طلا در مسابقات المپیک پکن 2008 کسب کنه به یاد دارید؟ چطور موفق به انجام این کار شد؟ با تمرین کردن با مربیش تونست استعدادهاش رو طی 12 سال شکوفا کنه. اونها به کمک هم تونستن رویه‌ها و ریتم‌هایی ایجاد کنن که منجر به ایجاد ثبات در عملکرد شده و مایکل رو قادر ساخت در زمان درست که همون مسابقات المپیک بود بتونن تکانش رو به دست بگیرن. وابستگی مایکل و مربیش برای رسیدن به چشمانداز مشترکشون افسانه‌ایه. ثابت قدمی مربی او از اینجا مشخص میشه که او طی 12 سال تمرین با مایکل تنها 1 بار اجازه داد فقط 15 دقیقه تمرینش رو زودتر تمام کنه تا بتونه خودش رو برای مراسم ازدواج یکی از دوستاش آماده کنه. عجیب نیست که هیچ کس نتونست مایکل رو در استخر شکست بده. شاید شما یا یکی از دوستانتون آیپد دارید. در مورد تحولی که باعث شد این ابزار کوچیک در جیب شما ظاهر شه فکر کنید. شرکت اپل خیلی قبلتر از اینکه آیپد رو معرفی کنه وجود داشت. با وجود اون که کامپیوترهای مکینتاش همیشه پیروان وفاداری داره، تنها قسمت کوچکی از بازار کامپیوتر رو به دست گرفته.
آیپد اولین پخش کننده موسیقی نبوده. شرکت اپل خیلی دیر وارد این بازی شد. اونها چیزی قدرتمندتر داشتن که باعث موفقیتشون میشد. تلاش برای استمرار وفاداری مشتریها، تعهد به داشتن کیفیت بالا و طراحی نوآورانه و استفاده آسان. اونها پخش کننده موسیقی رو خیلی ساده، شیک، راحت و مخصوص استفاده عام طراحی کردن. این امر باعث شد بتونن بازار این دستگاه رو تسخیر کنند. داستان آیپد موفقیت یک شبه نبود. در سال 2001 سالی که شرکت اپل آیپد رو معرفی کرد، اونها از نرخ رشد درآمد 30% در سال قبل به 33% رسیده بودند. سال 2002 هم دارای نرخ درآمد 2% بودند، اما در سال 2003 شاهد افزایش درآمد 18% بودند. سال 2004 این رشد افزایش یافت و به 33% رسید. در نهایت در سال 2005 اونها موفق شدند تکانش بزرگ رو بگیرند و بوم! شرکت اپل موفق به کسب درآمد 68% شد. امروزه این شرکت بیش از 70% بازار MP3 رو از آن خودش کرده. همونطور که میدونید تکانش کاری کرد که اونها بتونن بازار گوشی‌های تلفن همراه یا همون آیفون و پایگاه اطلاع رسانی دریافت آهنگ‌های دیجیتال از طریق آیتونز رو از آن خودشون کنن. این تکانش به اینها اون قدرت رو داد که بتونن در بازار کامپیوترهای شخصی تجدید حیات کنند. با کمک تکانش بزرگ متعجب نمیشیم که ببینیم اونها فعالیت خودشون رو در بازارهای دیگه هم گسترش بدن. گوگل برای مدتی موتور جستجوی کوچیکی بود. امروزه بیش از 60% بازار صنف خودش رو به دست گرفته. یوتیوب سرویس به اشتراک گذاشتن ویدیو در فوریه 2005 ساخته شد که البته به طور رسمی در نوامبر سال قبل از اون معرفی شده بود. تا قبل از اینکه برنامه ویدیویی کوتاه یک شنبه تنبل رو معرفی کنه که باعث می شد مردم شبهای شنبه به سایت رفته تا اون رو پیدا کنن، شهرت چندانی نداشت. این کلیپ ویدیویی وایرال شده بود و بیش از 5 میلیون بازدید کننده داشت تا اینکه از یک شبکه رسمی درخواست کرد اون رو متوقف کنن. دیگه راهی وجود نداشت که بشه اون رو متوقف کرد. اونها صاحب تکانش بزرگ شده بودن. امروزه سایت یوتیوب بیش از 60% بازار ویدیو رو به خودش اختصاص داده. شرکت گوگل برای خریدن تکانش بزرگ شرکت یوتیوب 1.65 میلیارد دلار به 2 جوان افتتاح کننده اون پرداخت. مایکل فلپس، اپل، گوگل و یوتیوب چه ویژگی مشترکی داشتن؟ همه اونها کار یکسانی رو تا قبل از به دست آوردن تکانش انجام دادن. عادتها، نظم، رویه‌ها و ثابت قدمی کلیدهایی بودن که تکانش رو برای هر یک از اونها ایجاد کرد. وقتی تکانش بزرگ خودش رو در زندگی اونها نشون داد، توقف امکان پذیر نبود. کانال سمیرا دهقانیان تقدیم می قدرت رویه‌ها. بسیاری از بهترین تمایلات و خواسته های ما دچار شکست میشن چون دارای سازوکار اجرایی درست نیستیم. وقتی زمان اون فرا میرسه رفتارها و نگرش‌های جدیدتون باید با رویه‌های روزانه، هفتگی و ماهانه مطابقت پیدا کنه تا منجر به تغییر مثبت بشه. رویه چیزیه که شما هر روز اون رو بدون شکست انجام میدید و آگاهانه بهش فکر نمی کنید. همانند مسواک زدن یا بستن کمربند ایمنی. مشابه بحثمون در بخش عادتها، اگه به هر کاری که با موفقیت انجام میدید نگاه کنید، میبینید که به احتمال قوی یک رویه برای اون ایجاد کردید. این رویه ها استرس زندگی رو کاهش میده و اعمال ما رو بهینه و ناخودآگاه میکنن.
برای رسیدن به اهداف جدید و ایجاد عادات مثبت لازم رویه‌های جدیدی ایجاد کنید تا از اهدافتون پشتیبانی کنند. هرچه چالش بزرگتر باشه، رویه‌های مربوط به اون باید دقیق‌تر و سخت‌تر باشن. تا به حال دقت کردید که آموزش‌های نظامی چرا تا این حد سخت هستن؟ جایی که کارهای به ظاهر کوچیک همانند مرتب کردن تخت خواب، واکس زدن کفشا یا خبرداری ایستادن دارای بالاترین اهمیت هستند. ایجاد رویه‌هایی که سربازان رو برای جنگیدن آماده کنه مؤثرترین راه برای بالا بردن بهره‌وری اونها و عملکرد کارآمد در شرایط سخته. این رویه‌های به ظاهر ساده اونقدر دقیق هستند که سربازان جوان و لطیف رو ظرف 12 هفته به افرادی ورزیده دارای اعتماد به نفس بالا و مأموریت پذیر تبدیل می‌کنند. این رویه‌ها به خوبی تمرین داده میشن تا سربازان جوان به صورت غریزی بتونن با دقت بالا در جبهه جنگ عمل کنند. این درجه سختگیری در تمرینات سربازان رو آماده میکنه به خوبی از پس وظایف خودشون حتی در شرایطی که مرگ اونها رو تهدید میکنه بر بیان. حالا ممکنه روزهای شما به این خطرناکی نباشن، اما بدون داشتن رویه‌های درست که در برنامه زندگیتون جای گرفتن، نتایج زندگیتون میتونن متلاطم و سخت بشن. ایجاد رویه قابل پیشبینی و روزانه شما را آماده میکنه در هر نبردی در زندگی پیروز بشید. جک نیکولاس بازیکن معروف گلف به خاطر رویه‌های قبل از پرتاب معروف بود. او به انجام نوعی حرکات موزون قبل از هر پرتاب اعتقاد داشت. این حرکات شامل مجموعه‌ای از رویه‌های ذهنی و فیزیکی بود که باعث می‌شد قبل از هر پرتاب متمرکز بشه. اون این کار رو قبل از پرتاب توپ شروع می‌کرد و سپس 1 یا 2 نقطه میانی بین هدف و توپ انتخاب می‌کرد. همونطور که حرکت می‌کرد و به سمت توپ می‌رفت، اولین کاری که انجام می‌داد هم‌تراز کردن هدف و چوب گلف در ذهنش بود. اون هرگز به توپ نزدیک نمی‌شد مگر اینکه از این تطابق اطمینان حاصل کنه. سپس 1 قدم برمی داشت. همین کار رو تکرار می‌کرد و به سمت هدف مورد نظر پیش می‌رفت. این کار رو چندین بار انجام میداد و وقتی خوب مطمئن میشد به توپ ضربه میزد. طی یکی از مسابقات بزرگ، یک روانشناس زمانی رو که نیکولاس چوب رو از کیفش در می آورد تا به توپ ضربه بزنه اندازه گرفت. حدس بزنید چقدر بود. در هر ضربه این زمان حتی 1 ثانیه هم تغییر نمی کرد. بسیار جالبه. این روانشناس همین ارزیابی رو در خصوص گرگ نورمن که در سال 1996 شکست سنگینی خورده بود انجام داد. همونطور که بازی پیش می رفت، این زمان در خصوص گرگ کوتاه و کوتاه‌تر می شد. تغییر دادن رویش باعث از بین رفتن ثبات اون شد. اون دیگه هیچ وقت موفق نشد تکانش رو به دست بگیره. زمانی که نورمن رویه خودش رو تغییر داد، عملکردش غیرقابل پیش بینی شد و نتایج بدی به دست آورد. بازیکن‌های فوتبال هم برای لحظه قبل از پرتاب زمان و رویه خاصی قائل هستند. این باعث میشه پرتابشون با هزاران باری که این تمرین رو تکرار کردن تطابق پیدا کنه. بدون انجام رویه قبل از پرتاب، عملکرد اونها به علت فشار کمبود وقت به صورت چشمگیری تنزل پیدا می‌کرد. خلبان‌ها همیشه فهرستی از انجام کارهای قبل از پرواز دارن. با وجود اینکه یک خلبان هزاران ساعت پرواز رو تجربه کرده و هواپیما همیشه به بهترین نحو به مقصد رسیده، قبل از پرواز این کار رو انجام میدن تا هرگز دچار اشتباه نشن. این کار نه تنها هواپیما رو آماده میکنه، بلکه مهمتر از اون، خلبان رو متمرکز کرده و اون رو برای پرواز آماده میکنه. تمام افراد موفق در تجارت که با اونها کار کردم، در کنار عادتهای خوبی که دارن،
رویه‌ای مشخص برای انجام کارهای روزانه‌ام دارن. این تنها راهیه که هر کدوم از ما میتونیم رفتارمون رو منظم کنیم. هیچ راه آسون دیگه‌ای برای انجام این کار وجود نداره. یک رویه روزانه که بر اساس عادات خوب و منظم ایجاد شده باشن، افراد بسیار موفق رو از سایر مردم جدا میکنه. داشتن رویه مشخص قدرتی باور نکردنی به شما میده. برای ساختن رویه‌های سودمند و مؤثر، ابتدا باید تصمیم بگیرید چه رفتارها و عادتهایی رو میخواین به کار بگیرید. به برگه اهدافتون که در فصل 3 نوشتید مراجعه کنید. همچنین رفتارهایی رو که میخواین به زندگیتون اضافه یا از اون کم کنید. حالا نوبت شماست که جک نیکولاس باشید و یکی از بهترین رویه‌های قبل از پرتاب رو به کار ببندید. در مورد تمام جزئیات دقیق باشید. وقتی رویه‌ای ایجاد کردید، به عنوان مثال یه رویه صبحگاهی، میخوام اون رو بی‌وقفه و کامل انجام بدید. شما بیدار میشید و اون کارها رو انجام میدید بدون هیچ گونه بحثی. اگه کسی یا چیزی حواس شما رو پرت کرد، دوباره به ابتدا بازگردید و اون رو چنان با دقت انجام بدید که درون شما پایه‌ای محکم ایجاد بشه. روزهای خود را از قبل برنامه ریزی کنید. کلید موفق شدن در سطح جهانی در تلاش هاتون اینه که عملکرد خودتون رو در حد رویه‌های جهانی بالا ببرید. ممکنه سخت باشه، حتی بیهوده به نظر برسه که بخواین هر چیزی رو که قراره در روز براتون پیش بیاد پیشبینی و کنترل کنید. اما همیشه میتونید شروع و پایان روز خودتون رو کنترل کنید. من برای هر دوی اونها رویه مشخصی دارم. جنبه‌هایی از هر کدوم رو با شما به اشتراک میذارم و ایده‌هایی ارائه میدم که قدرت و اهمیت ساختن رفتارها و عادتهای جدید در یک رویه مشخص رو بهتر متوجه بشید. با اهداف درون ذهنم شروع و رفتارها و رویه‌هام رو بر اساس اونها تنظیم میکنم. شاید در به اشتراک گذاشتن مواردی که برای من مفید بوده استراتژیایی به دست بیارید که بخواین اونها رو امتحان کنید. طلوع و درخشش. رویه صبحگاه من مانند رویه قبل از پرتاب جک نیکولاسه و برای کل روز آمادم میکنه. به این علت که هر روز صبح تکرار میشه در زندگیم حک شده و لازم نیست بهش فکر کنم. زنگ یادآوری آیفون من هر روز ساعت 5 صبح به صدا در میاد و دکمه یادآوری مجدد رو فشار میدم. بعد از اون میدونم 8 دقیقه وقت دارم. چرا 8 دقیقه؟ نمیدونم. از استیو جابز بپرسید. اون آیفون رو اینطوری برنامه ریزی کرده. در طول این 8 دقیقه 3 کار انجام میدم. اول در مورد تمام چیزهایی که به خاطر اونها شکرگزار هستم فکر میکنم. میدونم باید ذهنم رو برای فراوانی آماده کنم. دنیا برای شما هنگامی که روزتون رو با حس قدردانی و شکرگزاری آغاز میکنید رنگ و بوی متفاوتی خواهد داشت. دوم، کاری میکنم که ممکنه به نظرتون کمی عجیب باشه. به یه نفر ابراز محبت میکنم. با فکر کردن در مورد یک نفر به اون عشق و محبت میدم و تمام خوبیای دنیا رو برای اونها آرزو و تصور میکنم. بعضیا ممکنه این رو عبادت بنامن. من اون رو نامه عاشقانه ذهنی مینامم. سوم، در مورد مهمترین هدفم فکر میکنم و به 3 کاری که انجام دادن اونها باعث میشه به این هدف نزدیکتر بشم میاندیشم. به عنوان مثال، در زمان نوشتن این کتاب مهمترین هدفم اینه که درباره عشق و صمیمیت به همسرم عمیق‌تر بشم. هر روز صبح به 3 کاری که باعث شه همسرم حس دوست داشتن، عشق، احترام و زیبایی داشته باشه فکر میکنم. وقتی از تخت خواب بیرون میام قهوه رو آماده میکنم. طی آماده شدن قهوه به اندازه 10 دقیقه حرکات کششی انجام میدم. متوجه شدم که تنها راه قرار دادن حرکات کششی در زندگی اینه که اون رو به یک رویه تبدیل کنیم. باید به دنبال این میگشتم که کجای برنامه روزانم میتونم اون رو انجام بدم.
بهترین زمان هنگام آماده شدن قهوه بود. بعد از اون که قهوه‌ام رو در فنجانم ریختم و حرکات کششی رو انجام دادم، روی صندلی چرمی راحتم میشینم و آیفونم رو برای 30 دقیقه دیگه تنظیم میکنم. نه بیشتر، نه کمتر. توی این مدت یه مطلب مثبت آموزنده میخونم. وقتی زنگ هشدار به صدا در اومد، مهمترین پروژم رو برداشته و برای 1 ساعت به صورت کامل و متمرکز و بدون هیچ عامل حواس پرتی روی اون کار میکنم. هر روز رأس ساعت 7 صبح برنامه به نام جلسه بازبینی دارم. تک تک برنامه‌های همون روز رو بازبینی میکنم. این همون جایی است که 3 هدف مهم 1 ساله و 5 سالم و مهمترین هدف ماه و هفتم رو مرور میکنم. سپس مهمترین قسمت جلسه بازبینی اینه که 3 مورد از مهمترین و با ارزشترین اولویت‌های روز رو مرور کنم. از خودم میپرسم اگه قرار باشه امروز فقط 3 کار انجام بدم، مهمترین کارهایی که میتونه من رو به بزرگترین اهدافم نزدیک کنه کدامها خواهند بود؟ بلافاصله ایمیلم رو باز میکنم و لیست کامل وظایفی رو که باید تیم کاریم در طول روز انجام بدن براشون ارسال میکنم. سریع ایمیلم رو میبندم و به کار بر روی اولویت هام ادامه میدم. بقیه روز ممکنه هزاران شکل متفاوت داشته باشه، ولی وقتی که رویه صبحگاهیم رو اجرا میکنم، بسیاری از کارهای کلیدی و مهم که باید اونها رو اجرا و تمرین کنم مشخص خواهد شد. هر روز با انجام این رویه بسیار آماده تر و در سطح بالاتری از عملکرد قرار میگیرم. رویاهای شیرین. عصرا دوست دارم حسابامو بررسی کنم. کاری که در دوران جوانی از پیشخدمت مسئول صندوق رستوران یاد گرفتم. قبل از اینکه به خونه بریم باید حسابها رو جمع کرد و میبستیم. تمام رسیدها رو محاسبه میکردیم. پرداخت کارت‌های اعتباری رو مشخص و همه رو نقد کرد و حسابها رو میبستیم. همه چیز باید جمع میشد. در غیر این صورت مشکلات بزرگی پیش میومد. این بسیار مهمه که روزانه حساب کارهای خودتون رو جمع‌بندی کنید. در خصوص برنامه روزانه‌تون امروز چطور پیش رفت؟ لازم فردا چه کاری انجام بدید؟ چه کارهایی باید بر اساس کارهایی که امروز انجام دادید به برنامه‌تون اضافه شن؟ چه کارهایی مهم نیستن و باید از برنامه‌تون حذف شن؟ علاوه بر این دوست دارم همیشه ایده ها و نگرش های جدید برای روزهای آینده رو به دفترم اضافه کنم. تا امروز با استفاده از این روش بیش از 40 دفترچه از ایده ها، استراتژی ها و نگرش های مختلف درست کردم. در نهایت دوست دارم قبل از رفتن به تخت خواب حداقل 10 صفحه از یک کتاب آموزشی و الهام بخش رو مطالعه کنم. میدونم که ذهن همیشه در طول خواب شروع به تجزیه و تحلیل اطلاعاتی که قبل از خواب دریافته میکنه. به همین دلیل سعی میکنم تمرکزم رو بر روی موضوعی سازنده و مفید که باعث پیشرفتم شده و منو به اهدافم نزدیکتر کنه قرار بدم. همینه. این تمام کاریه که باید انجام بدید. کنترل پایان روز باعث میشه روز بعد رو با قدرت شروع کرده و به اتمام برسانید. ایجاد تغییرات برای پیشرفت. گاهی وقتا دوست دارم در رویه روزمرم انقطاع ایجاد کنم. در غیر این صورت زندگی خیلی تکراری و خسته کننده میشه. یکی از ساده ترین مثال های این موضوع تمرین با وزن است. وقتی همیشه در ساعت مشخصی تمرینات ورزشی تکراری رو برای چندین هفته انجام میدم، بدنم از نشون دادن آثار مرکب سرباز میزنه. کلافه میشم و تکانش بزرگ خودش رو نشون نمیده. برای همین بسیار مهمه که در برنامه‌هاتون تنوع ایجاد کنید. بعضی روزا خودتون رو با روش‌های جدید به چالش بکشید و تجربه‌های تازه‌ای کسب کنید. الان تلاش میکنم هیجان بیشتری به زندگیم اضافه کنم. هفتگی، ماهانه و سالانه هدفهایی برای خودم تنظیم میکنم که به صورت معمول اونها رو انجام نمیدم.
اینها کارهای عجیب و خارق‌العاده نیستن، اما مواردی شبیه به خوردن غذاهای متفاوت، شرکت در کلاس جدید، رفتن به جای جدید یا پیوستن به کلوپ جدید و ملاقات افراد جدید این تنوع رو ایجاد میکنه. این تغییر ریتم باعث میشه احساس سرزندگی کنم و میل و اشتیاقم رو بازیابم. این کار موجب میشه فرصتهای جدیدی پیش روم قرار بگیره. به رویه‌های روزانه خودتون نگاه کنید. اگه چیزی که قبلتر باعث میشد احساس نشاط و پر انرژی بودن داشته باشید، حال قدیمی شده و به شما همون حس رو نمیده، اون رو تغییر بدید. کانال سمیرا دهقانیان ریتم جدید، پیدا کردن شیار جدیدتان. هر وقت برنامه روزانه‌تون تبدیل به یک رویه شد، باید گام‌ها رو پشت هم بپیمایید تا یک ریتم ایجاد کنید. وقتی رفتارها و کارهاتون به صورت منظم، هفتگی، ماهانه، 3 ماهه و سالانه دارای یک ریتم میشن، شما به تکانه بزرگ اجازه میدید در خونتون رو بزنه. این مانند چرخهای لوکوموتیوه. وقتی قطار در حال سکون هست، تلاش کمی لازم داره تا از به حرکت در آمدن اون جلوگیری کنیم. قرار دادن یک چوب 1 اینچی در زیر چرخ جلو کار رو براتون انجام میده. لوکوموتیو برای به حرکت در آمدن به حجم زیادی بخار نیاز داره تا پیستونها رو به حرکت واداشته و مجموعه‌ای از اتصالات ایجاد بشه تا چرخها به حرکت در بیان. این فرایندی بسیار کنده، ولی به محض اینکه قطار شروع به حرکت کرد، چرخها دارای ریتم میشن. اگر فشار بخار ثابت بمونه، قطار دارای تکانش می شود. قطار میتونه با سرعت 55 مایل بر ساعت یک دیوار بتونی به قطر 5 فوت با استحکام استیل رو در هم شکسته و به حرکت خودش ادامه بده. تشبیه کردن موفقیتتون به لوکوموتیو متوقف نشدنی ممکنه به شما کمک کنه که بتونید اشتیاقتون رو حفظ کرده و ریتم خود رو در زندگی پیدا کنید. وقتی رفتارها و اعمال شما دارای ریتم بشن، به تکانش بزرگ خوش آمد خواهید گفت. طی ریتم‌های روزانه‌ام برای آینده‌ام برنامه ریزی می‌کنم. به عنوان مثال، با بازنگری اهدافم برای عمیق‌تر کردن عشقم به همسرم، یک ریتم هفتگی، ماهانه و 3 ماهه ایجاد کردم. به نظر خیلی رمانتیک نمیاد، میدونم. ولی شاید متوجه شده باشید که حتی وقتی چیزی برای شما دارای اولویت بالاییه، اگه به درستی در برنامه‌تون قرار داده نشه اتفاق نخواهد افتاد. درسته؟ بدون داشتن برنامه منظم ممکنه دچار هر ریتم ناخواسته ای بشید. حال به شما میگم این برنامه چطور کار میکنه. جمعه ها شب قرار عاشقانه است. من و جورجیا برای انجام یک کار خاص با هم بیرون میریم. ساعت 6 بعد از ظهر آلارم آیفونامون به صدا در میاد و صرف نظر از کاری که در حال انجام دادنش هستیم، شب قرار عاشقانه شروع میشه. هر شنبه روز خانواده است، به این معنی که کار تعطیله. از غروب خورشید در روز جمعه تا طلوع اون در روز یکشنبه زمانیه که به یکدیگر و به خانواده اختصاص میدیم. اگه برای خودتون این حریم‌ها رو ایجاد نکنید، روزی در آینده دچار مشکل میشید و مجبور به این کار خواهید شد. متاسفانه افرادی که نادیدشون میگیریم اغلب مهمترین افراد زندگیمون هستن. هر شنبه شب ساعت 6 عصر برنامه مرور رابطه مشترک داریم. این تمرینی که از متخصصین حوزه زناشویی لیندا و ریچارد آیر طی مصاحبه‌ای در اکتبر 2009 برای نشریه موفقیت آموختم. در این زمان درباره پیروزی‌ها و شکست‌هایی که هفته گذشته داشتیم و کارهایی که برای بهبود روابطمون باید انجام بدیم صحبت می‌کنیم. این مکالمه رو با یادآوری کارها و رفتارهایی که برای انجام آنها از هم سپاسگزار هستیم آغاز می‌کنیم. بهتر همیشه با موضوعات خوب شروع کنید. سپس با استفاده از ایده‌ای که در مصاحبه با جک کانفیلد گرفتم از هم می‌پرسیم
اگه بخوای از 1 تا 10 به رابطمون در این هفته نمره بدی، چه نمره‌ای رو انتخاب می‌کنی؟ این سوال بحث رو به سمت پیروزی‌ها و شکست‌ها سوق میده. سپس در مورد کارهایی که برای تنظیم و بهبود رابطمون باید انجام بدیم صحبت می‌کنیم. اون رو با پرسش برای اینکه یه تجربه شماره 10 داشته باشیم باید چه کاری انجام بدیم آغاز می‌کنیم. در پایان بحث هر دو احساس با ارزش بودن خواهیم داشت و آرزوها و نقطه نظراتمون رو برای هفته بعد مشخص می‌کنیم. این فرایندی باور نکردنی است. انجام این کار رو به شدت به شما توصیه می‌کنم. البته اگه شجاعتش رو دارید. جیم ران به من یاد داده که زندگی مجموعه‌ای از تجربه هاست. هدف ما باید افزایش فرکانس و شدت تجربه‌های خوب باشه. هر ماه سعی می‌کنیم کاری انجام بدیم که برای ما تجربه‌ای به یاد ماندنی ایجاد کنه. ممکنه به کوهستان یا موتورسواری بریم. رانندگی در لس آنجلس برای پیدا کردن رستوران خوب یا قایق سواری میتونه یکی از این کارها باشه. هر چیزی که تجربه خاص و به یاد ماندنی ایجاد کنه. هر 3 ماه یک بار برنامه سفر 2 یا 3 روزه داریم. من دوست دارم هر 3 ماه یک بار اهداف و الگوهای زندگیم رو مرور کنم. این فرصت بسیار خوبیه که نگاهی عمیق به رابطمون داشته باشیم. علاوه بر اون یک برنامه سفر ویژه به همراه سنت‌های مربوط به تعطیلات مثل کوهنوردی سال نو و مراسم خاص دیگه نیز داریم. یه بار که برای انجام این کارها برنامه ریزی کنید، دیگه لازم نیست فکر کنید چه کاری باید انجام بدید. همه چیز در رویه‌ای طبیعی رخ خواهد داد. ریتمی ایجاد کردیم که به ما تکانش می‌دهد. ثبت ریتمتان. میخوام به شما چیزی رو نشون بدم که برای خودم ساختم تا بتونم ریتم رفتارهای جدیدم رو ثبت کنم. من اون رو دفتر ثبت ریتم مینامم. فکر میکنم برای شما هم خیلی مفید باشه. اگه میخواین بیشتر آب بنوشید یا هر روز بیشتر پیاده روی کنید یا از همسرتون بیشتر قدردانی کنید، این میتونه مؤثر باشه. هر کاری که تصمیم گرفتید شما رو به هدفتون نزدیکتر کنه، بهتره به صورت مداوم پیگیری بشه و اطمینان حاصل کنید که دارای ریتمه. تصویر بالا مثالی از شیوه ثبت ریتم‌های زندگی است. تعهد یعنی مدت‌ها پس از اون که اراده انجام کاری رو به دست بیارید، همچنان اون رو ادامه بدید. ریتم‌های زندگی. وقتی مردم تلاش جدیدی رو آغاز می‌کنن، معمولاً در انجام اون افراط به خرج میدن. از شما میخوام در مورد ایجاد ریتم‌های مختلف در زندگیتون هیجان زده باشید. اما به برنامه نیاز دارید که بتونید اون رو بدون دلزدگی در بلند مدت انجام بدید. از شما نمیخوام در مورد ریتم هایی که میتونید این هفته، این ماه یا 90 روز آینده ایجاد کنید فکر کنید. از شما میخوام در خصوص کارهایی که در بقیه عمرتون میتونید انجام بدید فکر کنید. اثر مرکب نتیجه انتخاب‌های هوشمندانه است و البته کارهای هوشمندانه که به صورت متناوب در طول زمان تکرار میشن. وقتی برنده میشید که هر روز گام‌های درستی بردارید. اگر حجم زیادی از یک کار رو در بازه زمانی کوتاه انجام بدید، بعد از مدتی شکست میخورید. یکی از دوستان تیم موفقیت بعد از اینکه عکسی رو در وبلاگم براش فرستادم، تصمیم گرفت اندامش رو اصلاح کنه. این کار تغییر سبکی عظیم در زندگیش بود. او هنگام کار بیش از 8 ساعت در روز روی صندلی می‌نشست و از ورزش متنفر بود. میگفت از غذاهایی که برای آماده کردنشون باید تحرک داشته باشه پرهیز میکنه. تا این حد از انجام حرکات فیزیکی بیزار بود. با این حال تصمیم گرفت دارای تناسب اندام بشه و در باشگاه ورزشی ثبت نام کرد. مربی خصوصی گرفت و 5 روز در هفته روزانه 2 ساعت ورزش کرد. بهش گفتم ریچارد این اشتباه است. قادر نخواهی بود این تعهد رو حفظ کنی و در نهایت این کار رو متوقف میکنی. خودت رو برای شکست آماده میکنی. او مخالف من بود و تصور کرد به کلی تغییر کرده.
اون میگفت من متعهد هستم و میخوام عضلات شکمم رو ببینم. به اون گفتم ریچارد، هدفهای واقعی چی هستن؟ میدونستم که نمیخواست عکسش روی صفحه اول نشریه تناسب اندام باشه. پاسخ داد میخوام اندام متناسب و سالمی داشته باشم. ازش پرسیدم چرا؟ پاسخ داد دوست دارم پر انرژی و با نشاط باشم. دلم میخواد اونقدر زندگی کنم که پدر بشم. اینها انگیزه های حقیقی و معنادار اون بودن. ریچارد انگیزه‌ای بلند مدت برای تناسب اندام داشت. بهش گفتم خب تو قانعم کردی، اما تمرین مضاعفی رو به خودت تحمیل کردی. بعد از 2 یا 3 ماه خسته میشی و میگی 2 تا 3 ساعت بیشتر وقت ندارم. پس فکر میکنم امروز نتونم ورزش کنم. این برای تو بارها و بارها تکرار خواهد شد. 5 روز در هفته تبدیل به 2-3 روز در هفته خواهد شد و دلسرد خواهی شد. اجازه بده برنامه‌تو تغییر بدم. در حال حاضر 5 روز در هفته هر روز 2 ساعت تمرین کن، ولی اون رو بیش از 60 تا 90 روز انجام نده. از تو میخوام اون رو به 1 ساعت یا 1 ساعت و ربع کاهش بدی. همچنان میتونی 5 روز در هفته تمرین کنی. شاید اون زمان تو رو تشویق کنم که اون رو به 4 روز در هفته کاهش بدی. 60 تا 90 روز باز با همین برنامه پیش برو. این برنامه‌ایه که میخوام طبقش پیش بری. اگه نتونی وارد برنامه‌ای بشی که اون رو برای مدت طولانی ثابت نگه داری، هرگز نمیتونی انجامش بدی. باید مبارزه سختی میکردم تا ریچارد متوجه این موضوع بشه، چون اون زمان اون سرشار از انگیزه و انرژی بود. فکر میکرد در طول عمرش با این رویه باقی خواهد موند. برای کسی که تا به حال ورزش نکرده 5 روز در هفته روزی 2 ساعت تمرین بنبستی بیش نیست. باید برنامه‌ای داشته باشید که بتونید اون رو برای 50 سال انجام بدید، نه 5 هفته و 5 ماه. درسته که در زمان فعلی احساس قدرت می‌کنید، ولی باید نور انتهای تونل رو نیز ببینید تا بتونید به مسیر خودتون ادامه بدید. میتونید همیشه چند روز در هفته 30 تا 45 دقیقه ورزش کنید، اما 5 روز در هفته روزی 2 ساعت هرگز تبدیل به رویه نخواهد شد. به یاد داشته باشید ثابت قدم بودن عامل مهمی در موفقیته. قدرت ثابت قدم بودن. قبلتر یادآور شدم اگه یک ویژگی باشه که به من مزیت رقابتی بده، اون ویژگی توانایی من در ثابت قدم بودنه. هیچ چیز نمیتونه تکانش بزرگ رو سریعتر و قاطعتر از نداشتن ثبات از بین ببره. حتی افراد مثبت و دارای هدفهای بلند مدت و فوق‌العاده مشتاق با خواسته‌های ارزشمند وقتی ثبات قدم نداشته باشن، بعد از مدتی شکست میخورن. این ابزار قدرتمندی است که میتونه شما رو به سمت اهدافتون پرواز بده. این گونه دربارش فکر کنید. اگه قرار باشه من و شما با هواپیما از لس آنجلس به منهتن پرواز کنیم و شما بعد از بلند شدن از باند در هر ایستگاهی بین مسیر بنشینید، در حالی که من مستقیم به سمت مقصد پرواز میکنم، حتی با وجود اینکه سرعت شما در آسمان بیش از 500 مایل بر ساعت و سرعت من 200 مایل بر ساعته، به طور یقین من زودتر از شما به مقصد میرسم. زمان و انرژی که باید برای هر توقف و شروع مجدد صرف کنید تا دارای حرکت و تکانش بشید، سفرتون رو حداقل 10 برابر طولانی تر میکنه. به احتمال زیاد موفق نخواهید شد و سوختتون به پایان خواهد رسید. بسیار آسان‌تر خواهد بود اگه انرژی کمتری هدر بدید و سرعتی منطقی رو در تمام طول مسیر حفظ کنید، حتی اگه سرعت شما از دیگران کمتر باشه. تلمبه چاه. هر وقت به کمکاری و تنبلی در رویه‌ها و ریتم‌هایتون فکر می‌کنید، هزینه بالای عدم ثبات رو به یاد بیارید. این از دست دادن یک عمل و نتایج کوچیک حاصل از اون نیست، بلکه نابود شدن و از دست دادن تکانه طی فرایند کار خواهد بود. به تلمبه چاه دستی در تصویر بالا دقت کنید. این تلمبه آب رو از چند متر پایینتر از زیر زمین بالا میکشه.
برای اینکه آب رو به سطح برسونید باید اهرم تلمبه رو چندین بار حرکت بدید تا آب رو مکیده و به سطح زمین برسونه. ثابت قدم بودن کلید دستیابی و حفظ تکانشه. بیشتر مردم وقتی تلاش جدیدی رو شروع میکنن همانند اینه که دسته تلمبه چاه رو گرفته و به شدت شروع به پمپاژ میکنن. همونطور که ریچارد در برنامه تناسب اندام خود این کار رو انجام داد. اونها به شدت هیجان زده و با انگیزه هستن. بیوقفه آب رو پمپاژ میکنن. بعد از چند دقیقه اون رو متوقف کرده و از ادامه کار دست برمیدارن. به این فکر نمی کنن که چقدر طول کشید تا خلأ لازم رو برای مکیدن آب ایجاد کنن و اون رو در سطل بریزن. درست همانند چرخ و فلک یا ماشین بخار بدون اینرسی، زمان زیادی مورد نیازه، حجم وسیعی از انرژی رو طلب میکنه و به ثابت قدم بودن نیاز داره تا آب پمپاژ بشه. بیشتر مردم جا میزنن اما افراد هوشمند به پمپاژ کردن ادامه میدن. افرادی که به پمپاژ ادامه میدن موفق خواهند شد چند قطره آب به دست بیارن. این همون وقتیه که خیلی از مردم میگن شوخی میکنی، این همه پمپاژ کردن تنها برای چند قطره آب، فراموشش کن. عده زیادی دستشون رو بالا میگیرن و تسلیم میشن، اما افراد آگاه همچنان ثابت قدم باقی میمونن. این همون جایی است که جادو رخ میده. اگه همینطور به پمپاژ کردن ادامه بدید، زمان زیادی طول نخواهد کشید که جریان ثابتی از آب خواهید داشت. موفق شدید. حالا دیگه آب جریان خواهد داشت و لازم نیست پمپاژ کنید و کار آسون میشه. تمام کاری که باید انجام بدید اینه که فشار رو ثابت نگه دارید یا اهرم رو با ثبات و به آرامی حرکت دهید. این اثر مرکبه. حالا اگه اهرم رو برای مدت طولانی رها کنید چه اتفاقی میفته؟ آب دوباره به زیر زمین برمیگرده و شما به نقطه اول بازگشتید. اگه سعی کنید اهرم رو آسون و بدون تلاش حرکت بدید دیگه آبی نخواهید داشت. تکانش بزرگ رفته و آب در ته چاه باقی مونده. تنها راه برگردوندن آب اینه که خیلی سخت دوباره اون رو پمپاژ کنید. این روشیه که بیشتر ما در زندگیمون به اجرا میذاریم. کسب و کار جدیدی شروع میکنیم. سپس اون رو متوقف میکنیم و به مسافرت میریم. رویه تماس گرفتن روزانه برای کار رو آغاز میکنیم. کمی که درآمد به دست آوردیم اون رو رها میکنیم و به حالت اول باز میگردیم. در خصوص شب قرار عاشقانه با همسرمون با کلی انرژی و انگیزه اون رو آغاز میکنیم و بعد از چند هفته به برنامه‌های تلویزیونی شنبه شبها همراه پاپکورن و چیپس باز میگردیم. افرادی رو میشناسم که کتاب جدیدی میخرن و برای سمینار یا برنامه جدید ثبت نام میکنن. سپس اون رو متوقف کرده و به جایی باز میگردن که اول بودن. آشنا به نظر میاد نه؟ کافیست هر کاری رو تنها 2 هفته ترک کنید. مانند تمرین در باشگاه، داشتن رفتارهای مناسب در مقابل همسرتان، تماسهای تلفنی کاری روزانه و غیره. سپس خواهید دید که تمام نتایج اون کار رو در طول 2 هفته از دست دادید. اگر این تمام چیزی است که از دست دادید، هیچ آسیبی به شما نرسیده. تنبلی و سستی در کار یا عادت حتی برای مدت کوتاه تکانه بزرگ رو خواهد کشت. این تراژدی غمناکی است. برنده شدن در مسابقه نتیجه داشتن سرعت مناسبه. همیشه لاک پشت باشید. کسی که زمان کافی داره هر کسی رو در هر مسابقه شکست خواهد داد. این در نتیجه داشتن عادات مثبت و به کار بستن ثبات قدمه. این تکانش بزرگ شما رو به حرکت وامی داره و اون رو در همون نقطه نگه خواهد داشت. داشتن انتخاب درست، حفظ رفتارهای صحیح، تمرین عادتهای خوب، ثابت قدم موندن و نگه داشتن تکانش بسیار آسان‌تر از چیزی است که به نظر میاد.
به خصوص در دنیای پویا و در حال تغییر دائم و پرچالش کنونی که اون را با میلیاردها نفر به اشتراک میذاریم. در فصل بعد درباره بسیاری از آثاری که اغلب ناشناس هستند و میتونن به توانایی‌های شما برای موفقیت شدن بیفزایند صحبت خواهیم کرد. این تأثیرات مثبت، متقاعد کننده و ثابت هستند. یاد بگیرید چطور از اونها استفاده کنید. در غیر این صورت ممکنه به خاطر اونها دچار شکست بشید. بذارید به شما نشون بدم چطور. کاری کنید که اثر مرکب برای شما کار کند. خلاصه مراحل عملی: رویه‌های صبح و شب خود رو تنظیم کنید. برنامه عملی قابل پیشبینی و عاری از خطا و با کیفیت خیلی بالا برای زندگیتون تنظیم کنید. 3 قسمت از زندگی خودتون رو که در اونها ثابت قدم نیستید مشخص کنید. این عدم ثبات در زندگی شما چه بهایی داره؟ تعهدنامه‌ای بنویسید که شما رو به ثابت قدم بودن در اون حوزه‌ها اجبار کنه. در دفتر ثبت ریتم خودتون 6 یا 7 مورد از کارهای کلیدی که شما رو به اهداف جدیدتون نزدیکتر میکنه یادداشت کنید. اینها باید رفتارهایی باشن که میخواین به وسیله اونها ریتم ایجاد کنید و در نهایت منجر به تکانش شود. پایان فصل 4.